سلام دوستای عزیز، امیدوارم که جور صحتمند باشین. امروز من یک پیرن دخترانه میدوزم برای یک دختری 18-19 ساله است که همیتی که ساتنی از 2 متر و نیم است، که گیپورش نیم متر است و ایام جالی است، زنجیرک است، لای چسبی تیکه‌ای است. این چیزایی که میبینین فقط آستری زیرش ما نگرفتیم، آستر زیرش میخوره که او رو نگرفتیم هنوز بعداً میگیرم میدوزم. پس بریم ببینیم که چه قسم برش میشه دوخته میشه. دامنش دامن اوریبی کامل است. دامن اوریبی کامل هم تو گرد قیچی میشه بدون درز. من اول در روی امی کاغذ یک کمی نشان میتونم که بفهمین. میبینین این تیکه است، فکر کنین این درازی تیکه است و این کاغذ هم امی درازی تیکه است. امی درازی تیکه را در نظر بگیرین. کاغذ هم فکر کنین امی درازی تیکه است. امی تو دلا میکنم از درازیش که امی متراج درازی تیکه باشه و این شکل دلا میکنم. این خود دراز است کاغذ هم، مثل یک چارگوش، مثل چارگوش ری قیچی میشه. تو بازم دلا میکنم، باز چارلا میکنم به این شکل. از اینجا کمرش گرفته میشه و از اینجا پیش پشتش، اگر پشتش دراز نبود 1 برابر گرفتین. میتونین 1 برابر بگیرین یا میتونین پشت دراز بگیرین یا پیش کوتاه‌تر. به این شکل من 1 برابر میگیرم فعلا. پشت پیش هم تو 1 برابر میگیرم. خب اینجا من 8 سان گرفتم، 7 سان گرفتم، صحیح یادم نیست. یا میتونین به این شکل کلش هم تسیشین تا بزنین و گرد قیچی کنین. یک نفرم گفته بود دامنی امبرلا را گفته بود، یاد بیتی. دامنی امبرلا مثل امی است دیگه. شاید بعضی امبرلا میگه، بعضی چتری میگن و این دامنی اوریبی کامل است. یعنی در یک چند تا دامنی اوریب که دوختم گفتم. اینجا کمرش است، ببینین چند تا دامنی اوریب وجود داره که من چند تاش آموزش دادم و این دامنی اوریبی کامل مثل یک دایره گرد قیچی میشه. من اولم تو گرد قیچی کردم، باز به این شکل قاد میکنم. میخوایم پشتش یک کمی دراز بیایه. اگر شما پشتشم دراز نکردین امی تو برابر، ببینین این دراز پشت است، کوتاه پیش است. بازی را به اون شکل چارلا میکنم، ولی کمرش قیچی نکردم. ببینین من اول فقط پایین قیچی کردم، کمر قیچی نکردم، به خاطر که ببینین ولی پشت ما درازتر گرفتم. این یک کمی خدی کمر فرق کرد. اگر شما پشت برابر دراز نمیگیرین، پشت پیش برابر باشه، از اولم میتونین کمرش قیچی کنین. ببینین ما پشت درازتر گرفتم به این شکل. به این شکل میایه. جا کمر است و این درازم پشت است و قسمت پشت واز میکنم اینالی به خاطر زنجیرگی پشت زیب، به خاطر زیبش اینجا را واز میکنم. یمی دامنی اوریبی کامل است، یا امبرلا میگن یا چتری میگه بعضیا. یک خانمم سوال کرده بود، گفته بود دامنی امبرلا یاد بیتی که هم تو گردی کامل است، که ما دایش دامنی اوریبی کامل میگیم.
تیکه ما زیاد است. ببینین من یک کمی تیکه را کم کردم. نمی 2 متر میشه که ما 2.5 متر است. من ببینین یک ذره کم کردم از تیکه را کشیدم، یعنی میکشم از درازیش. همینطور من چالا میکنم و می شکل. ببینین این تیکه را به این شکل قاط کردم که اضافهش حسو برای وایف نشوه. 2 مترش میشه برای همین دامن. برای تیکم 1.5 متر است. برای ساتن میشه 1.5 متر است. خیلی کم پیش میه. بعضی ساتن ها ارزش کم است و زیادیش برایش 1.5 متر است. ببینین به این شکل چالا آوار کردیم. قد دامن 75 سانت است. یعنی می تو 75 سانت گرفته خط میکنم تا این طرفه. گفتم که شما میتونین یک لای دیگه هم قاط کنین. اگر میتونین یک لای دیگه هم قاط کنین. همونطور که کاغذ قاط کردم. خب من همیتو چالا کردم. شما میتونین یک لای دیگه هم بکنین. هر رقم که دایتان راحت تر است، فرق نمیکنه. من همینطور قدش 75 گرفتم تا این طرفه. همینطور گرد قیچی میکنم. و این حالی مثل یک دایره اوری گرد شده. این حالی یک کمری کش میکنم اون طرف که پشتش درازتر بیایه. ما میخواییم پشتش یک کمی درازتر شود. اگر شما پشتش دراز نمیکنین همونجا کمرش هم قیچی کنیم. ما میخواییم پشتش یک کمی دراز باشه. 20 یا 25 سانت پشتش میتونین درازتر بگیرین. به این شکل ببینین 25 سانت 20 سانت دراز است پشتش. خب برابر میکنم، صاف میکنم و قسمتی ما بین یک خط میکنم. اینجا یک سوزن میزنم اینجا برابر شوه. ببینین کمرش من چه قسم تقسیم میکنم با متر. کمرش از 70 نصفش میشه 35. 70 است نصفش 35 میشه. 35 هم 2 تقسیم کنم 7.5 میشه. 7.5 هم 2 تقسیم میکنم که 8.5 میشه. اینجا را 8 من 8 گرفتم. خب یک ذره خردتر قیچی میکنم. اگر خرد بود باز پس کلان میشه. نیم سانتش نمیگیرم اما 8 سانت گرفتم. 8 سانت این طرفه 8 سانت این طرفه. ببینین تیکه 4 لا است. زیاد کلان قیچی نکنین. ما 8 سانت دو طرف 8 سانت این طرفه گرفتیم. ببینین به این شکل اینال یک اندازه میکنم. ببینیم صحیح آمده یا نه. اگر تنگ بود باز قیچی میکنم. خیلی کمی دیگه قیچی میکنم از کمرش. ببینیم یک کمی کشم میته در یک قسمت به خاطر که تیکه اوریب است. کشم میته. یک نیم سانت دیگر هم قیچی میکنم. ببینین من گفتم با یک شکل دیگه هم قیچی میکنم. اینجایش یک کم اضافه داره. اینجا پایینا یک کم اضافه داره. اضافهش قیچی میکنم. دامنی اوریب همیشه وقتی که دوخته میشه این پاییناش افتاده استاد میشه. یا که در جان مانکن تان بیتین اگه مانکن دارین، یا نه که در جان نفر که دادین
خب سعی کنین کوتاه درازی هایش باز برابر کنین. من اینجاش یک کم بوتوم اضافه است، اضافه هایش قیچی میکنم. اینالی من پیشه به این شکل میگیرم. این پیش است، به این شکل آور میکنم. از من خودم به این شکل هم قیچی میکنم. خب به این شکل سخت‌تر است یک کمی، به خصوص برای کسایی که نویاد است. این می رقم پشت درازتر، پیشه کوتاه‌تر که به این شکل هم قیچی میشه دامنی اوره کامل. خب این یک کمی سخت‌تر است و می روشی که به شما یاد دادم، اما خیلی خوب است و آسان است. اول اون تو گرد کامل قیچی کنین، باز میتونین پوشه یکم درازتر کنین. این قسمت پوشه من واز میمونم. من می تو یک لخت هم آور میکنم خودیم، همون که دولا باشه. از اینجا به این شکل این طرف پشت، این طرف پیش. اگه بیتونین به این شکل هم میتونین قیچ کنین، ولی یک کمی باید سخت‌تر است برای نویدها. ببینین این الگو را اگر ویدیویی که یک پیرانی زرد دوختم، یک پیرانی آبی دوختم، این الگو هم الگوی امو است. ما دیگه الگو نکشیدیم، الگویش مانده بودم دمو ویدیو هست. اگر خواستین ببینین یک پیرانی آبی بود، یک پیرانی زرد به این شکل، یکی دیگه هم دوخته بودم. این الگو هم الگوی امو است. ما از روی امو قیچی کردم این پورایشم و یک لحظه فکرم نشده، ویدیو نگرفتم. همین کاغذ ها را الگو را ماندم در روی میتیکا قیچی کردم و آستر دولا، یعنی تو یک لاگی پور دولا آسترشم یک لاکی برای گیپور شوه برای جولی، یک لای دیگه هم برای آستری اصلیش. همینطور هم اینجا مانده از روی امینا آسترهایش هم قیچی میکنم. ببینین دو آستر قیچ کردیم، یکی در روی گیپور است، یکی دیگه هم اضافه است که آستر اصلیش است. باز من آستر اصلیش لای چسب میکنم، لای چسب تیکایی میکنم، همین آره کلگیش لای چسب تیکایی میکنم. همین لای چسب تیکایی است، نازک است، از همین لای چسب میکنم. ببینید سوزن زدیم در روی آستر، همین گیپور در روی آستر سوزن زدیم، میدوزم مورا در قسمت های درز نامده مورایش. وقتی که من الگو رو ماندم هم تو قیچ کردم، اونجاش سعی کردم که زیاد
مورد قسمت های درز نه، یکی مورایش زیاد سخته کندنش، کنده هم نمیشه. تو میدازم کلی همی ترکایش هم میدازم پیشه پوشه. و در این ویدیو ما فقط تا عمیقایش ماندیم. 2 قسمت کردم، پیرانه 2 ویدیو جور کردم که زیاد طولانی نشوه و زیادی ها گفته بودن ویدیوهای تیز است، آستابان. اگر زیاد آستابانی و این شکل خب طولانی میشه. هم 2 تا ویدیو جور کردم و یک ویدیوش تا اینجاست، یک ویدیوی دیگهش باز دفعه دیگه میمونم. ببینین به این شکل اینالی ترکایشم میدوزم. اگر شما نتانستین بدوزین کوک بندازین، خب گیپور سخت است دوختنش. کوک بندازین یا اتو کنین درزه باز بدوزین. وقتی که دوختین اتو کنین باز درز دیگر را بدوزین. این ویدیوی من خب تا اینجا بود و این قسمت اولش بود. قسمت دومش باز میمونم. اگر خوشتان آمد لایک کنین، سابسکرایب کنین تا قسمتی دومش دست ندین. و تشکر میکنم از کسایی که لایک کردن، سابسکرایب کردن، کامل موندن و امیدوارم که مانده نشده باشین تا اینجا. خداحافظ تا ویدیوی بعد.